بسیار خوب دوستان عزیز، ما می‌خواهیم برنامه خود را ادامه بدیم از منطقه به نام زیبک و طرف اشکاشم. زیبک یک جای بسیار زیبا، یک جای نسبتاً هموار و جلگه رودخانه‌های مختلف که از جمله دریای وازلین نام دارد و در واقع از سرمنشأهای رود کوکچه است که از فیض آباد می‌گذرد و جای بسیار وسیع و هموار اما با ارتفاع بلند، همونطور که ببینید از دیگه 1000 متر 2500 متر اینا ارتفاع دارد و به تدریج یک شاخه در کنار این جاده‌ای که به طرف اشکاشم حرکت می‌کند ما این دریای کوکچه را هم داریم. به هر صورت ما می‌خواهیم این راه را ادامه بدیم به طرف اشکاشم که بندر است در مرز تاجیکستان و یک جای مهم، البته یک ولسوالی جداست. بعد از اشکاشم در واقع ما وارد دره واخان میشم. منطقه بسیار زیباست و یک دریای بسیار وسیع اینجا میاد که گذر از این در این منطقه واقعا سخت است، نیاز به یک پول بسیار بزرگ دارد و این جاده هم اکثرا تکمیل شده، متاسفانه یک سری نقاط از جمله بعضی از پل‌های آن هنوز تکمیل نشده است و ما امیدوارم در آینده این راه کاملا، یعنی اگر این کامل شود، از مرز تاجیکستان تا کابل تا هرات تا ایران این جاده پخته را یا آسفالت را خواهیم داشت. در این منطقه که مشهور است به بازگیر، شما خط سرخ ما را هم می‌بینید. این قریه‌ای که اینجا هست این قریه بازگیر است و همین جایی است که میر مفتون خواننده محلی بدخشانی از اینجا میاد. بعد از این کتل نسبتاً کوچیک ما وارد اشکاشم میشیم که یک کتل نسبتاً هموار و غیر چندان بلند نیست. اینجا در واقع اشکاشم است. اشکاشم یک شهر است، مرکز ولسوالی است، یکی از نقاط زیبای بدخشان است. آخر جایی که بازار بزرگ دارد و به اصطلاح رفت آمد است، مناطق بازار نسبتا خوب دارد، شهرک است و همینجاست. این جاده همچنان میرود تا به خاک تاجیکستان. این جاده است و این هم یک جاده است و هم خط زرد باریک مرز افغانستان و تاجیکستان است، درست در نقطه مرزی در وسط این دریا که این دریای پنج است که از پامیر میاد و ادامهش میره دریای آمو رو میسازه به طرف پایین. در وسط این دریا، در ریگه های وسط، در واقع جزیره وسط دریا، یک منطقه هست به نام بازار مشترک افغانستان و تاجیکستان که هر هفته یا هر ماه یک بار برگزار میشه و نظر اقتصادی دارای اهمیت است. یک نگاه عمومی به اشکاشم بندازیم. جایی به همین نام اشکاشم ما اون طرف در خاک تاجیکستان هم داریم، ولی در قیاس با اشکاشم ما در افغانستان جای بسیار کوچیک است و اشکاشم ما یک منطقه بسیار وسیع و خوش آب و هوا و دارای رودهای جاری از این دره بالا رودی میاد و از وسط این شهر عبور میکند و یک منطقه بسیار زیبا و بکر و تازه است و دوستایی که اشکاشم رو ندیدن قیاس میکنیم با قسمت بالای دره فولادی، دشت دیکر و این مناطق دقیقا همینجور سنگلاخ هست و آب از هر طرف جاری هست. از مشخصات دیگری این اشکاشم این است که ما برای اولین بار از اینجا میتونیم که یک نمایی از دره واخان را ببینیم. در واقع اولین منطقه دره واخان جایی است به نام فتور یا قطور که اینجا هست. قریه نسبتاً کوچیک است و بعد از او ما در کنار او ما
یک میدان هوایی یا یک فرودگاه بسیار کوچیکی داریم که هواپیماها یا هلیکوپتر در این منطقه، هواپیمای کوچیک مثلا هواپیمای ملل متحد اینا در اینجا نشست و برخاست دارد و در هواپیماهای بزرگ نمیتواند. در ادامه بعد از فتور دومین قریه و قریه مهم دیگه ای که در این مسیر قرار دارد منطقه است به نام قازیده. قازیده همون جایی است که ابتدای دره مهم و یخچال قازیده هست که به طرف کوه نوشاخ حرکت میکند و بعد از اون در همچنان به طرف شرق ادامه دارد و خط سرخ ما یک کم اینجا از مناطق کوهستانی رد شده است و اینجا یک کم وارد خاک تاجیکستان میشه، ولی ما همچنان از این دره راهمون را ادامه میدیم، میرسیم بر یک کتلک کوچک ریگی در اینجا هست و اون طرف در دریا خاک تاجیکستان است. در واقع این دره بسیار باریک است، بعض وقتا با 500 متر، حد اکثر عرض این دره حدود 1 کیلومتر است و از آن بیشتر نیست و رفت آمد چندانی در گذشته وجود نداشته به خاطر جاده ها اینا، ولی فعلا خوب است. اما بین افغانستان و تاجیکستان سختگیری است، بعضی وقتا مردم به صورت قاچاقی اگر از این دره ها رد بشد و اون طرف برد یا این طرف، دیگه رفت آمد چندانی وجود ندارد. قازیده یکی از جاهای مهمی است که ما در مسیر راه داریم و این دره قازیده و طرف یخچال قازیده جایی است که ما را به طرف کوه بزرگ نوشاخ میبرد و این مسیری است که ما در سال 2020 طی کردیم. یخچال‌ها یا مورن‌های یخچالی که اینجا میبینین، اینجا همه مسیر 2 روز تا 3 روز پیاده روی است و در اینجا تقریبا میشه گفت که جایی است مشهور به بیس کمپ یا خیمه‌گاه اصلی کوه نوشاخ که اینجا شما این سنگچینا رو ملاحظه میکنید. سنگچینا محل استراحت است، ما هم چند شب اینجا خوابیدیم. ارتفاع اینجا همطور که میبینید حدود 4600 متر است و بعد از این در واقع بعد از این مورن‌ها و ریگستان‌های یخچالی که عبور بکنیم در این منطقه ارتفاع به 5000 متر میرسه و آسان‌ترین راه و مشهورترین راه صعود به نوشاخ هم از این ریج شمال غربی نوشاخ است که در ابتدا با شیب تند آغاز میشد. از این به بعد از 5000 ما تقریبا یخچال‌ها و برف دائمی رو داریم. خیمه‌گاه یا کمپ اول بعد از بیس کمپ در ارتفاع 5550 متر در اینجا هست و در ادامه این شیب را همچنان باید بریم بالا. ما در سال 2020 اینجا رو طی کردیم. اینجا 5700 اولین صخره هست. بعد از رأس همین به اصطلاح ریج ما حرکت میکنیم، اینجا تقریبا به 6000 رسیدیم. هرچی که بالاتر میریم شیب این کوه بیشتر میشود تا به 6200 و اینجا 6200 هست، 6000 اینجا، 6200 ما تا اینجا آمدیم و آخرین نقطه ای که در ویدیوهایی که ما گذاشتیم شما میتونین اینا رو ببینید. یک نمای عمومی اگر از منطقه داشته باشیم هم بد نیست. کوههای مقابل کوهی است به نام گنبد سفید که بلندترین ارتفاعش 6800 است و بقیه قله ها یا قله های بالای 6000 متری هم زیاد دارند. این اولین قله است که ما در سال 2020 رفتیم، این سربالایی از این یخچال و از این صخره‌ها و اینجا که شما میتونید ویدیوهای اون هم ببینید. و این خط زرد همچنان مرز ما حالا با پاکستان هست. این ریج صعود به نوشاخ و میرسیم به طرف ریج اصلی. ریج اصلی نوشاخ بعد از 6500 6800 در 6900 به یک چالش بزرگ به نام صخره یا دیوار سنگی برخورد میکند که سخت‌ترین قسمت است. 100 متر صخره سنگی و یخی هست
بالا شدن و پایین شدن از این بدون ریسمان تناب تقریبا سخت است. بعد از اون میرسیم به یک پلتفرم و یک جای هموار که پوشیده از برف است و از این بالا، یعنی به ارتفاع اینجا تقریبا ارتفاع به 7000 میرسه. چه تابستان و زمستان پوشیده از برف است و باد بسیار تندی دارد. اولین جایی که ما بر رأس و مرز پاکستان میرسیم اینجاست که ارتفاعش 7300 متر است. بعد کوهنوردا در امتداد این خط ادامه میدهد. اولین قله اینجا چندین قله دارد. اولین قله 7300 بود، دومی اینجا 7400 است و اما از این به بعد تا رسیدن به قله اصلی که حدود 7500 است یا 4000 به اصطلاح 7492 متر، بازم یک پلاتیو یا یک منطقه هموار یخی وجود دارد و بلندترین نقطه این کوه نوشا خیلی پیاده روی دارد. از رست و بالای ارتفاع 7000 بیشتر از 1.5 کیلومتر راه است. رفت و برگشت 3 کیلومتر میشه و تقریبا میشه گفت یک کار در این ارتفاع بلند یک واقعا سخت است. این عکس از بیس کمپ گرفته شده است از طرف افغانستان و این عکس دیگه از طرف خاک پاکستان هست که این نوشاخ رو ما میتونیم ببینیم. بسیار خوب، برمیگردیم کم کم به طرف مسیر اصلی خود. در ادامه این منطقه در مرز افغانستان و پاکستان کوههای بزرگ دیگری قرار دارد، جمله کوه مندرس که نزدیک همه اینا بالای 6000 6500 اینا هست. در ادامه کوه اودرزوم هست که بین افغانستان و پاکستان است، یکی از 7000 دیگه افغانستان هست. و بعد کوه دیگه به نام کوه شخاور هم بالای 7000 وجود ارتفاع داره و کوه لنگوته برفی یکی دیگر از این است که نزدیک 7000 متر ارتفاع داره و بلندترین و مهمترین کوه دیگه ای که وجود داره آن کوه اورگونت است که این هم نزدیک 7000 متر ارتفاع داره. بسیار خوب، ما دوباره برمیگردیم به دره واخان و از در کنار این خط سرخمان راهمان را ادامه میدیم. ما فتور آمدیم، بعد به قازیده آمدیم، ادامه راه را از قازیده پی میگیریم در کنار دریای پنج یا همون دریای واخان. قریه های زیادی وجود دارد. مرکز ولسوالی واخان که اینجا هست جای است به نام خندود یا خاندود یا خانه دود. بعد منطقه است به نام لنگر و همچنان ادامه بده. خط زرد ممتد این طرف جاده به اصطلاح پامیر تاجیکستان هست. جاده این طرف افغانستان خاکی است به صورت یک خط کمرنگ سفید یا زرد کمرنگ ما در این طرف میبینیم. در این منطقه هنوزم به حال ارتفاع پایین است، کم و بیش زراعت وجود داره، اما رودخانه طغیان میکند و زمین زراعتی هرچی که پیشتر میریم کمتر میشه. در ادامه منطقه یکی از کوههای مهم دیگه ای که وجود دارد به نام کوه بابا تنگی هست. کوه بابا تنگی را می شود گفت که یکی از کوههای بلند افغانستان است. در منطقه گازخان یا گازخون اینجا به یک در واقع دو دره با هم میشه، پامیر کلان و پامیر خورد که هدف ما مسیر طرف راست پامیر خورد است، ولی تاجیکستان و پامیر کلان از این طرف چپ راه خود ادامه میدن. یک نگاه دقیق تری به اینجا بندازیم. آبخیزی این مناطق تمام این دره رو در بر میگیرد به طوری که واقعا زمین خالی برای زراعت یافت شدن بسیار سخت است. بسیار خوب، ما این دره رو به طرف شرق ادامه میدیم و ببینید که بیشترش دشت سیلابی یا دشتی است که آب طغیان کرده است.
عکس‌هایی است که مردم گذاشته است. قله‌های سر به فلک کشیده دارد و این منطقه واخان منطقه نسبتاً خشک است، یک دره بسیار تنگ است که 100-200 متر بیشتر عرض ندارد و بسیار بادخیز است. اینجا چندان حاصلی یا کار خانه و دهاتی نسبتاً کمتر وجود دارد. کوه بابا تنگی رو که وصفش گفتیم در این مناطق است، باز به طرف پاکستان است. در طرف چپ تصویر کوههای پامیر است، در طرف راست در این طرف پاکستان ما کوههای هندوکوش دارم، ادامه کوههای هندوکوش. کوه بابا تنگی یک جایی است در واقع در اینجا و یکی از کوههایی است که دسترسی به اون نسبت به جاهای دیگه یا کوههای دیگه نسبتاً آسان‌تر است، چون پیاده‌روی کمتری دارد. بله، از این کرد ما میتونیم که با پیاده‌روی و طرف دره یا قله بابا تنگی حرکت کنیم. قله بابا تنگی همطور که در اینجا میبینید که از کوههای بلند، آخرین کوه یا قله بلند افغانستان در این طرف واخان هست. از این به بعد به طرف شرق به طرف چین و پاکستان از ارتفاعات کوهها کاسته میشه، زیرا کوههای هندوکوش رو به ختم است و در ادامه ما کوههای پامیر داریم و کوههای دیگری که ارتفاع پایین تر است. آخرین منطقه یا مهمترین منطقه در واخان که به اصطلاح مردم واخی زندگی میکنند، جای است به نام سرحد یا منطقه است به نام سرحد بروغیل که در کل منطقه مردم واخی زندگی میکند. مردم واخی تقریبا میشه گفت که از بومیان اصلی این منطقه است. مردم بسیار قدیمی و شاید هم قابل مقایسه با نورستانی‌ها و کالاش هاست.